سلام، یه نصب دیگه روی ون این روز رو داریم برای دوست عزیزمون از کرج و این حالت میزش هست. بریم برای تخت. اجازه بده کمربند. خب این هم حالت تخت کامل. عقب هم برای یه یخچال یا وسایل اضافه جا هست 60 سانتی متر. باکس عقب هم که میبینید به صورت کامل.